लगता था तू हूबहू. نه من شما رو نمیشناسم. قبلا همدیگر رو دیدیم؟ شما اسم من از کجا میدونید؟ نه علی، من ایشونو اصلا نمیشناسم. جوری اسممو صدا میزنه انگار که منو خوب میشناسه. چرا دریوری میگی خواهر؟ چیه؟ این زنمه. منظورت چیه؟ این حرفا چیه که میزنی؟ من اولین بارمه که تو رو دیدم. نکنه دیوونه ای؟ این آدم چی از جونم میخواد؟ ما 6 ماهه که ازدواج کردیم. اصلا به تو چه که اینا رو میپرسی؟ धड़काया है दिल आंखों में भर आया है अपना पता गुम कर बैठे दिल ने भटकाया है तुम थे वो अजनबी थे सामने लापता जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा. الینا حسین اسم توه. اسم خواهرتم رامشاست. دکترای فیزیک داری. बिछड़ा यूं आंसू मेरा पलकें छू के गिरा बिछड़ा यूं आंसू मेरा लम्हा रुक वो गया जिस पल था तू रूबरू धोखा दिल को हुआ लगता था तू हूबहू अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया जब से तेरा اینم ارسلان. خب ببینم آدرسش کجاست. مامان یه کاری باید داشتم. با هم چی کار داری دخترم؟ مامان اونا دوستای دانشگاهمو میگم. راستش میخوان برن مسافرت. من هم میخوام برم چون نمیخوام فکر کنن نمیتونم هزینه‌شو بدم. کجا میخوام برن؟ میرن مری. میرن مری؟ اونجا دوره، تنهایی میخوای بری؟ یعنی چی که تنهایی میرم؟ همه هستن دیگه. دوستام هستن، استادام هستن، مدیر هستش، یه گروهیم. همشو مواظب من هستن. اونش درست دخترم. اما تو پرسیدی برای اردو چقدر پول لازم داری که بدی ها؟ آره ازشون پرسیدم. زیاد نیست، فقط 30,000 تا. یا خدا 30,000 روپیه؟ مگه عقلتو از دست دادی ها؟ این همه پول فقط میگی 30,000 تا؟ خوبه والا. من نمیدونم. من میخوام برم. این مسافرت اول و آخر زندگیمه. بعد از این کی میخواد منو ببره سفر؟ دانشگاهم که تموم میشه. اصلا من یه فکر خیلی خوب دارم. از اون پولی که داری جمع میکنی فقط 30,000 تاشو بردار. گوش کن، اون پولیه که داری میگی برای عروسی جمع کردم.
اصلا بهش حتی فکرم نمی کنی. مگه ازدواج همین فرداست؟ برای اون بعداً جمع میکنیم. من میخوام برم مسافرت. من میرم تو همون پولو میدی. من اصلا پول ندارم. تو اصلا به فکر مادرت نیستی؟ فقط به فکر خودتی. من کسی رو درک نمی کنم. فقط به فکر خودمم، چون کس دیگه هم به فکر من نیست. حتی تو که مادرمی. میدی یا نه؟ نمیدم. نده. از شهرزاد میگیره. وایسا، میخوای چی کار کنی؟ میخوای از شهرزاد پول بگیری؟ ای خدا از دست این دختر. این هر کاری میخواد میکنه. آخه من چی کار کنم؟ حنا ببین همینجاست. کجا رفت؟ گمش کرده، معلوم نیست کجا رفت. من کجا گمش کردم؟ شانس اون خوب بود. اینجا نیست. پس کجا رفته؟ نمیدونم کجا رفت. بیا. ای بابا گمش کرده. بیا. اونجا رو ببین، پشت ماشین نباشه. آره بریم ببینیم. علی چی کار میکنی؟ چی شده؟ تو که با الینا رفته بودی خرید. نکنه دعواتون شده؟ آره دعوا کردیم و ولش کردم اومدم. یعنی چی؟ کجا ولش کردی؟ تو خیابون ولش کردم. فهمیدی؟ تو خیابون ولش کردم. اما چرا؟ چی شده علی؟ اون دختره یه هرزه است. ازدواج کرده ولی با پسرها حرف میزنه. اون دختره با پسرها لاس میزنه. کی همچین چیزی رو بهت گفته آخه؟ میخوای بدونی کی گفته؟ خودم الان با اون پسر حرف زدم. همه چیزو در موردش میدونه. اسم، خونواده، تحصیلات و آدرس. دیگه چی میخوای بدونی؟ دیگه چی باید بگم؟ تحملم تموم شده. علی اما اون دختر بدی به نظر نمیرسه. خب که چی؟ مگه فرقی هم میکنه؟ اون آقا وجدان شما هم تو ظاهر خیلی با شخصیت و مؤدبه. خبر نداری مادر، من هم دیدمشون، هم تمام پیاماشونو خوندم. دیگه چی میخوای؟